سلام، حالتون چطوره؟ من مریم هستم و توی مکزیک زندگی میکنم. امروز میخوام براتون توی این ویدیو در رابطه با هزینه های زندگی توی مکزیک صحبت بکنم. هزینه مسکن و اجاره، هزینه خورد و خوراک، حمل و نقل، خدمات آب و برق، بیمه و خدمات درمانی. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم لطفا اگر کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین. این کار برای شما هزینه نداره ولی به من کمک میکنه که هم کانال پیشرفت بکنه و یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده، همین که به من انگیزه میده تا ویدیوهای بیشتری براتون تولید بکنم. پس لطفا گزینه سابسکرایب رو بزنین تا بریم سراغ بحث امروز. من امروز میخوام هزینه های زندگی برای یک زوج 2 نفره که هر دوتاشون حقوق پایه رو میگیرن و هر دوتاشون شاغل هستن براتون توضیح بدم. هزینه های زندگی با توجه به سبک سلیقه هر فردی، شهری که توش زندگی میکنن و خیلی موارد دیگه میتونه متفاوت باشه، پس ما نمیتونیم یه نسخه کلی برای همه بپیچیم. من امروز میخوام براتون ساده ترین نوع سبک زندگی رو با هزینه های بسیار پایه‌ای و بیسیک براتون توضیح بدم. حقوق پایه توی مکزیک 7468 پزو هست. پس اگر این دو فرد هر دوتاشون شاغل باشن حقوقشون نفری حدودا میشه 439 دلار. که اگر فقط یک نفر از افراد این خانواده کار بکنن با 439 دلار خیلی سخت میشه توی مکزیک گذران زندگی کرد و هزینه ها رو پرداخت کرد. پس حتما باید هر دوتاشون شاغل باشن. البته اینم بهتون بگم احتمال اینکه افراد این حقوق پایه رو دریافت بکنن خیلی کمه، یعنی اگر فردی مهارتی، تخصصی، چیزی داشته باشه احتمال اینکه خیلی بیشتر از این حقوق رو دریافت بکنه هست، ولی ما حساب میکنیم که این افراد فقط حقوق پایه رو دریافت میکنن. و مهمترین هزینه زندگی مسکن هست که یکی از رایج‌ترین راه‌هایی که شما توی مکزیک میتونید مسکن پیدا بکنید برای اجاره از طریق فیسبوک مارکت پلیس هست. توی مکزیک پلتفرم فیسبوک خیلی مورد استفاده قرار میگیره. توی مارکت پلیس شما میتونید همه چی پیدا بکنید، از خونه برای اجاره کردن، وسایل خونه، ماشین، همه چی اونجا خرید و فروش میشه. پس اگر که فیسبوکتون فعال نیست حتما این کار رو انجام بدین، چون توی مکزیک به دردتون میخوره. و توی بخش مارکت پلیس حسابی سرچ بکنید. توی بخش فیسبوک مارکت پلیس شما علاوه بر این که میتونین خونه های مختلفی رو ببینین، اونجا عکساشون هست، رنج قیمتاشون رو میتونین ببینین، مشخصاتشون، امکاناتشون و همه توضیحات رو در واقع میشه پیدا کرد. خب خیلی طبیعیه که خونه ها نسبت به متراژشون، نوساز بودن یا قدیمی بودنشون، محلشون و شهری که توش زندگی میکنین قیمت ها متفاوت باشه. این نکته هم بهتون بگم که توی مکزیک چیزی به اسم رهن خونه وجود نداره. معمولا اکثر جاها 1 ماه اجاره خونه رو از شما به عنوان دپوزیت میگیرن و در نهایت آخر کار بهتون پس میدن. قرارداد خونه ها هم معمولا 6 ماه تا 1 سال است. هم خونه های مبله وجود داره هم غیر مبله. اما اگر به صورت میانگین بخوایم حساب بکنیم، اجاره خونه توی مکزیک برای خونه خیلی معمولی 1 خوابه، شاید بعضی از شهرهای بزرگتر فقط در حد 1 اتاق، معمولا بین 6000 تا 7000 پزو میشه که این خونه توی منطقه بسیار معمولی و با حداقل امکانات هست که حدوداً میشه بین 350 تا 400 دلار. قطعاً پایین‌تر و بالاتر از این قیمت ها هم میشه خونه پیدا کرد. بازم با توجه به سلیقه افراد این مبالغ میتونه متفاوت باشه. هزینه بعدی هزینه غذا و خورد و خوراک هست که با توجه به سلیقه غذایی هر فردی متفاوته، که بیشتر شما توی خونه غذا درست کنید یا میرید بیرون برای غذا خوردن. به طور میانگین اگر بخوایم حساب بکنیم هزینه خورد و خوراک برای یک زوج ماهانه حدودا یه چیزی بین 4000 تا 5000 پزو میشه که میشه بین 235 تا 300 دلار، که این مبلغ میتونه حتی خیلی کمتر یا بیشتر هم باشه. بازم
هم بسته به افراد داره و میگم نمیشه برای همه گفت این مبلغ کار میکنه. هزینه بعدی هزینه حمل و نقل هست که با توجه به اینکه شما از ماشین شخصیتون استفاده میکنین یا از حمل و نقل عمومی استفاده میکنین متفاوته. حالا من یه ویدیو کامل براتون درست میکنم در رابطه با خرید ماشین توی مکزیک، قیمت ها و اینکه چه جوری هست شرایطش. اما الان میخوایم حساب بکنیم که این زوج با حقوق پایه فقط از حمل و نقل عمومی استفاده میکنن که با توجه به اینکه فاصله محل کارشون تا فاصله منزلشون چقدر تفاوت داره، توی چه شهری زندگی میکنن، چه سیستم‌های حمل و نقلی وجود داره متفاوته. اما در کل بخوایم حساب بکنیم توی مکزیک حمل و نقل عمومی خیلی گرون نیست و تقریبا میشه گفت حتی نسبتا ارزون هم هست و حدوداً بین 500 تا 850 پزو که معادل 30 تا 50 دلار میشه ماهانه برای هر نفر در نظر میگیریم. هزینه بعدی خدمات آب و برق و گاز و اینترنت هست که بازم بستگی به میزان مصرف شما میتونه متفاوت باشه. اما اگر میانگین بخوایم حساب بکنیم یه چیزی بین 850 تا 1700 پزو هزینه این خدمات میشه که میشه بین 50 تا 100 دلار. هزینه بعدی هزینه بیمه های درمانی، هزینه های پزشکی و دارو از امیدوارم که واقعا هیچ کسی احتیاج نداشته باشه این هزینه ها رو پرداخت بکنه. اما در رابطه با بیمه های مختلف و خدمات پزشکی توی مکزیک حتما براتون یه ویدیو کامل و مفصل درست میکنم و راجبش صحبت میکنم، ولی به صورت میانگین اگر بخوایم حساب بکنیم بین 800 تا 1700 پزو در نظر میگیریم که امکان داره بعضی از افراد اصلا احتیاجی نداشته باشن این هزینه رو پرداخت بکنن و بعضی افراد امکان داره که بیشتر بخوان این هزینه پزشکی رو پرداخت بکنن. قطعا هزینه های دیگه هم وجود داره، هزینه های سرگرمی هست، هزینه های غیر مترقبه هست، ولی خب ما چون داریم در نظر میگیریم که این خانواده حقوق پایه رو دریافت میکنن این هزینه ها رو حذف میکنیم. مجموع این هزینه ها یه چیزی بین 12,000 تا 16,000 پزو هست که میشه بین 700 تا 950 دلار و خب همونجوری که میبینید با حقوق پایه حتی اگر 2 نفر کار بکنن گذران زندگی خیلی راحت نیست. اما بازم میگم خیلی افراد کمی هستن که این حقوق پایه رو دریافت میکنن. معمولا حقوقا بیشتر از این مبالغ هست یا خانواده ها روش های دیگه رو در نظر میگیرن، مثلا همخونه میگیرن که اجاره خونه بیاد پایین تر یا جاهای خرید میکنن که قیمتاش مناسب تر باشه، خارج از شهر زندگی میکنن یا روش های دیگه. خب حالا شما به من بگین شما کجا زندگی میکنین؟ هزینه های زندگی توی مکزیک چطور به نظرتون اومد؟ و در مقایسه با جایی که زندگی میکنین هزینه های اینجا پایین تره، بالاتره، چجوری هست؟ اگر توی مکزیک هستین به هم بگیم که آیا چیزی رو جا انداختم یا اینکه همه هزینه ها رو توضیح دادم. ممنونم که ویدیو رو تماشا کردین. اگر بیشتر میخواین راجع به مکزیک بدونین لطفا کانال رو سابسکرایب بکنین. هر سوالی هم داشتین توی کامنت ها بپرسین، با کمال میل جواب میدم. و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.